سلام. میدونم دیر به دیر دارم پست میذارم، ولی خب سعی میکنم پست ها یک مفهومی رو متبادر کنه، یک چیزی به درد بخوری باشه و علمی حتما به زبون خودمون. الان میخوام راجع به پشتوانه پول صحبت کنم، یعنی اینکه سوالی که پیش میاد برای ما که ارزهای دیجیتال چه پشتوانه‌ای دارن که میان توی قاعده قانون عرضه و تقاضا و اصلا پشتوانه چیه. بذارید اصلا تاریخچه پشتوانه رو براتون توضیح بدم. برای دونستن مفهوم پشتوانه باید برگردیم 500 600 سال پیش. طرفای قرون وسطا که داشتیم دیگه، از قرون وسطا خارج می شدیم. خب یه سری افراد اون موقع وجود داشتن که این می اومدن طلای مردم رو نگه می داشتن، بعد بهشون یه رسیدی می دادن. این رسیده رو نگه می داشتن و مردم هر وقت به این طلا نیاز پیدا میکردن برمیگردوندن میدادن به اون آدمایی که امینشون بودن و این طلا رو ازشون میگرفتن. به خاطر که نگه داشتن طلا زیاد عاقلانه نبود، به هر حال هم امنیت مالی رو به خطر مینداخت، هم سختی جابجایی داشت. یعنی شما می‌خواستی یه انبوهی از طلا رو از یه جایی به یه جای دیگه ببری که فکر کن مثلا یه گونی برنج بخری یا یه دونه گوسفند بخری، خب سخت میشد. بعد از مدتی بنچوها این تفکر این کسایی که امین اموال مردم بودن رو تغییر دادن. گفتن آقا بیایم به این مردم بگید که این رسیدها رو که بردن بیرون از شما گرفتن، این رسیدها رو تقسیم کنید. 100 تا سکه داره، 100 تا رسید بهش بده و بذار این رسیده قابل انتقال به غیر باشه. یعنی این رسیدو که برد بیرون، بعد برنج خونش تموم شد، نیاد یه دونه از این رسیدا رو به تو پس بده، یه ذره طلا بگیره بعد بره طلا رو بده تو بازار. به هر حال سکه ها طلا و نقره بودن دیگه، حالا ما پیرامون طلا صحبت میکنیم. گفتن چه کار کنیم؟ گفتن اینو قابل انتقال به غیرش بکن. یعنی چی؟ یعنی اینکه این همین رسید 100 تا سکه رو که کردیش 10 تا 10 سکه بده به اینا. هر وقت خواست برنج بخره، گوسفند بخره، مرغ بخره، گوشت بخره، همین رسید رو بده به یه نفر دیگه. اون یه نفر دیگه اگر به طلا احتیاج پیدا کرد بیاد همین رسید رو بده به تو و تو اون طلا رو به اون بدی به جای اینکه به نفر اول بدی. بعد از اینکه این بین مردم جا افتاد، اولین مفهوم اسکناس شکل گرفت. یعنی چی؟ یعنی اینکه مردم دیگه بین هم این برگه ها رو جابجا میکردن. دیگه کسی زیاد نمیرفت بره طلاش رو تحویل بگیره از اون محل که بعد از اینکه بنچوها اعمال نظر کردن اسمش شد بانک. حالا این بانک باید یک سوداوری میداشت. این بنچوها باز یه ایده دیگه ای دادن. گفتن آقا الان دیگه همه آدما با هم نمیان دنبال طلاشون. تو 100 تا سکه داری تو بانکت، توی انبارت 100 تا رسید دادی، بیا 100 تا رسید دیگه هم چاپ کن. این 100 تا رسید رو بده به یه نفر دیگه تحت عنوان وام. اگر 2 نفر همزمان برگشتن خب اون موقع بیچاره ای، ولی اگر برنگشتن تویی که سود کردی. یعنی بیا به دروغ به اینها بگو که این رسید 100 تا سکه، برو باش خرید و فروش تو بکن، بعدم بیا قرضتو پس بده با سکه واقعی. در واقع ایدهشون هم دقیقا همین بود که میگفت که دیگه الان مردم همه با هم نمیان ببینن چقدر طلا توی انبار ما هست، همه با هم طلاهاشون رو پس بگیرن. نمیفهمن دیگه. این برگه ها بذار رد و بدل بشه، ما این رسیدا رو به اون کسی که از ما وام میخواد میدیم، با سودش پس میگیریم، ولی سودش رو سکه واقعی پس میگیریم. اینجوری نه تنها سود کردی، بلکه انباشت سرمایه توی بانک تو، توی انباری که داری و داری ازش امانت داری میکنی بیشتر میشه. این ایده جواب داد و اصلا بانک ها رو شکل داد. یعنی این بانک ها پشت سر هم افتتاح میشدن، هر چند نفر یه جا جمع میشدن و این کار رو میکردن. منتهای مراتب اون تعداد سکه‌ای که شما بابتش اسکناس گرفته بودی اون میشد پول واقعی، ولی اون تعداد برگه اسکناسی که چاپ میشد و وام داده میشد چاپ پول بدون پشتوانه. در واقع پشتوانه اون برگه هایی که دست ما بود همون میزان طلایی بود که توی بانک بود، توی اون انبارها بود. وقتی که پولی اضافه تر چاپ شد که بابتش اون میزان سکه توی اون انبارها و توی اون بانک ها وجود نداشت، این میشد چاپ پول بدون پشتوانه. 2 تا مشکل ایجاد میکرد: یک، تقاضا رو میبرد بالا، منابع محدود بود، تورم ایجاد میکرد. 2، اگر همه اینها با هم میخواستن بیان و این اسکناس ها رو پس بدن به بانک و سکه طلای واقعی بگیرن، اون موقع بانک پشتوانه لازم رو نداشت برای پاسخگویی به اینها. یعنی شرایطی رو تصور بکنید که 100 سکه توی بانکه اما 200 اسکناس بیرونه.
این 200 اسکناس اگر برمیگشت به بانک مجبور میشد که این 100 سکه رو بکنه 2 تا 50 سکه. عملا ارزش اون اسکناس تو دست اینها رو نصف کرده بود. اینه که میگن چاپ پول بدون پشتوانه ارزش پول شما رو کاهش میده، به خاطر اون پشتوانه‌ای که توی بانکه. بعد همینجوری ادامه پیدا کرد تا بعد از جنگ‌های جهانی به جز طلا و این فلزات گرانبها و نادر، دلار به عنوان پشتوانه پول‌ها مشخص شد. اینکه خود آمریکا که صاحب پول دلار بود پشتوانش چی بود، اینها بماند. سوالی که پیش میاد در خصوص رمز ارزها، وقتی که شما هر چقدر که میخوای توی فضای دیجیتال میتونی پول تولید کنی، کوین تولید کنی، بدون اینکه بابتش سکه‌ای بذاری یا طلایی بذاری به عنوان پشتوانه، چجوری قیمت این بالا و پایین میره؟ این سوال اساسیه که باید بهش پاسخ داده بشه، احتمالاً توی پست بعد. ولی اگر شما جوابشو میدونین حتما تو کامنت ها به ما بگین، یوتیوبمون هم چک کنین. مخلصم.